شاعر شناخته شده و با استعداد کشور ما. از محترم خواهر یاسی خواهش میکنیم که دو بیتی ها و رباعیات خود بخوانند. حاضرین محترم، در بعضی رباعیات دو بیتی ها اصطلاحات و عبارات عامیانه آمده. معذرت میخوایم اگه خستگان تمام نشه. رفتی و غم تو ایستاده است هنوز، باز آمدنت گل نداده است هنوز. سوی تو بسان دشت های تشنه، دروازه قلعت گشاده است هنوز. در باغچه نگاهش از جنگل دور، جاری دو نسیم از دو دریاچه نور. می آمد و مژده شگفتن می داد، بر کف گل کوتلی و بر سنگ صبور. با جامه از بنفشه و باد ببر، با جامه از بنفشه و باد ببر، با گیسوی باران زده و گونه تر، می رفت که خواب نرگس آشفته کند، بر دل غم دوشینه و بر دوش سحر. شد یار کنم زمین کتمن بکنم، شد یار کنم زمین کتمن بکنم، با ساقه سبز دست و گردن بکنم. گندم دروی رسد تو از راه نرسی، تنها تنها خوشه را خرمن بکنم. هر تا به قدم نفیس و نازک بدنی، زیبای زمانه زینت انجمنی. کوتاه سخن که ای علم دار بهار، آرایش باغ و آبروی چمنی. سنبل خم و پیچ و تاب موی تو نداشت، نیلوفر تر صفای روی تو نداشت. در باغچه دل من از هیچ بهار نشکفت گلی که رنگ و بوی تو نداشت. قسمت دو بیتی هاست. تو زیبایی و عالم سیربینت، بهار آینه و گل خوشچینت. به شهر نازنینان هم ندیدم، حریف چشمهای نازنینت. تو را دیده تسلا میشم از غم، تو را دیده تسلا میشم از غم، تو را دیده دلاسا میشم از غم. تو از شهر کدام آزادگانی که تا میبینمت وا میشم از غم. تبسم بر لبش شیرازه بسته، قیامت در تماشایش نشسته. میان قله های شیری مه، تو گویی موج نیلوفر شکسته. و دریا بنگرم، دریا تو میشی.
به جنگل بگذرم بالا تو میشی. و پیشاپیش باد صبحگاهی نگه تا میکنم پیدا تو میشی. نه گل، نه سبزه، نه بارانی ای دوست، نه از جنس علفزارانی ای دوست. چی داری در وجود نازنینت که نور دیده یارانی ای دوست؟ بیایی دل کنم نظر لقایت، بگردانم به سر درد و بلایت. میان پرده های چشم هایم تماشاخانه سازم برایت. قدت موزونتر از ناجوی جنگل، رخت پاکیزه تر از روی جنگل. دل از وحشیگری هایی که داری مدام می کشاند سوی جنگل. الا ای دره مرد آشیانم، الا ای زادگاه پهلوانم. بود آیا که هنگام گل سرخ در آغوش تو سنگردی بخوانم؟ سنگردی یک نوع سرود است. دو چشمت چلچراغ شام عاشق، نگاهت بستر آرام عاشق. سراپای وجود مهربانت بهار آغاز به انجام عاشق. بسیار تشکر کارجان، روایات مقبول، دوبیتی‌های مقبول، واقعا جالب. خب بیننده‌های محترم، نوبت میرسه به فرهاد دریا. فرهاد دریا همونطور که وعده کردن تازه ترین آهنگای خود در محفل امشب ما میخوانن. خواهش میکنم از فرهاد دریا که بیاین و محفل ما را رنگین‌تر بکنن.